آیت الله بهجت گفتن که گریه برای امام حسین بالاتر یا نماز شب. فتوای ایشونه دیگه، استفتاحاتش هست. گفته از افضل قربات گریه برای ابی عبدالله. یعنی شما مستحبی رو پیدا نمی‌کنی آقا بالاتر از گریه برای سید الشهدا. حالا شما هیئتی هستی اینجوری صفا می‌کنی، سحرا بلند شو آقا وضو بگیر، همینجور رو به قبله بشی، هی زیر لب بگو صلی الله علیک یا ابا عبدالله، اشک جاری میشه، سینت وصل میشه. شب جمعه است امشب، شب زیارتی حسین ابن علیه. منم با همین دلهای شکسته یه 2-3 مرتبه بگم صلی الله علیک یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا ابا عبدالله.